داخل بزرگترین مغازه جعبه‌های گم شده کلی مستری باکس باز کردم. داستان از اونجا شروع میشه که رفتم مغازه کینگ کولیس که واسش کلی صف کشیده بودن. از اونجایی که از صف اونا دعوت شده بودم رفتم پرسنه اونجا رو دیدم که کلی جعبه‌های گم شده اونجا ریخته بودش. از مسئولای پس داده شده فروشگاه آنلاین مثل آمازون گرفته تا بسته‌های پست که این وسط گم شده بودن توی انبارشون بود که رندوم من اونجا یکی از این بسته‌ها رو باز کردم و یه اسپیکر درآمد به ارزش 80 یورو، ولی اگه اونو می‌خواستی اونجا بخری 60 یورو بودش که بعدش تصمیم گرفتم 5 تا بسته از اونجا بگیرم. 200 یورو پول داده ببین که چیا میافته. ما اگه کاپ کیکاش می‌گیری کنه سمپاش خدای بله کارگرداننده موبایل چت خمیر دندونه آجی بده تموم کردم کننده است واسه خودم او کنه دوشنبه پشما آجی خیلی خفنه. به نظرتون مستری باکس ارزش خرید دارن یا نه؟